دختر دیدی به چشم ترش مادر درمان روی ماجرش زخم علی دوستی افتاد به روی پرش دختر تن افتاد رسم دفاع از حرم آموخته از مادرش دفتر تاریخ ورق و دوبار قصه به خدا رسید آخرت از دل خیمه سوی میدان دوید تا به برادر رسید دید که آن قاتل پرسینه ناله زد از اون که جان کجایی پدر من جگرم سوخته چشم ترم سوخته اشک روان از جگرم سوخته بار برم سوخته این نفس مختصرم سوخته موی سرم سوخته در دل گودار امید ثمرم سوخته روسری اهل غرم سوخته کجایی پدر بر سر نیزه کمرم را ببین دور و برم را ببین این جگر شور ورم را ببین بی کسی اهل حرم را ببین آب که باشیم شدم هم سفرم را ببین